بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. شاید در دوام صحبتی که بنده میکند یگان خطاگی سر بزند. از همه شما عزیزان دل معذرت خواهی میکنم و امروز هم که باشد تصمیم گرفتم یک سنت رسول معظم اسلام صلی الله علیه وسلم که در بین ما و شما تقریبا نابود شده است، کمیاب است، در بسیار انسان ها از اون آگاهی ندارند و شما صحبت داشته باشم. این سنت رسول معظم اسلام صلی الله علیه وسلم هم سنت است هم دوایی است، یعنی شفا است. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه شاه مفسران میفرماید پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه وسلم وقتی که حجامه میکرد، حجامه را که به انجام میرسون، مزد کاری اون انسانی که حجامه کرده بود میپرداختش. همچنان مثل این حدیث دیگر حدیثی رم از انس ابن مالک رضی الله عنه هست. میگوید پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم هر وقتی که حجامه میکرد مزد کاری او انسان فراموش نمیکرد، یعنی مزد کاریش میپرداخت. لکن در این حدیث دو مسئله مهمی میخواهم به سمع شما عزیزان دل بیان کنم تا که آگاهی داشته باشید. یکم اینکه این حجامه برای بسیاری بیماری هایی که علل خصوص در فصل بهار به انسان پیدا می شود پیشگیری می کند. افسوس که اکثر امت اسلام امروز ما جوانها را، جوان پسرها را، جوان دخترها را وقتی که به حجامت تشویق میکنیم، اکثریت اونها آگاهی ندارن، نمیدونن، میگن این حجامش چی است که ما قبلا نمیدونستیم. به همین خاطر این حجامه هم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میگیرد، ثواب میگیره، هم دوایی است که بیماری شما را برطرف میکنه. لکن بهتر خوبترش اینه که حجامه را در فصل بهار، در وقت گل آلوچک نه، در اون وقت انسان ها بسیارش در بدن هاشو بعض کسلی های بگیم پیدا می شود، بسیار خوبتر و بهترش فصل بهار است. و دویم نقطه که در این حدیث است اینه که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بعد حجامه کردن حق اون حجامه گر میداد. ما و شما هم وقتی میخواهیم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هم زنده کنیم، بعد که حجامه کردیم تمام کردیم، اون برادر و اون خواهری که حجامه میکنه باید مزد کاری اون را چکا کنیم؟ بپردازیم. کوشش کنه که در زندگی این سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم دوباره زنده کنه. در هر جا هر مسلمان این سنت زنده میکند، ان شاء الله شفاعت رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم نصیب او میگردد. الله همه ما و شما را پیرو قرآن و پیرو سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بگرداند. آمین.